بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه درس گذشته امروز به خیر پیش میریم از سریز آفیس پکیج، بخش آفیس پکیج MS وورد. وورد را باز میکنیم، بلانک داکومنت، قسمت ریویو خب به زبان ما و شما به معنای ریویو دوباره مشاهده کردن یا مشاهده کردن میگه. در ورد یک سری مینو هست که یکان چیزا رو میتونین سرچ کار کنین. بعد از این داریم اسپلینگ گرامر. مثلا نوشته میکنی این رقم میشه، گرامر اشتباه است. سر از کلیک کنیم add to dictionary آمدش کردن میتونین. اگه ایجا بیاییم بگویم spelling and grammar add to dictionary ادش میکنه، اوکی میگی، اوکی میگه، خلاص. treasure که هست اگه دو لغت یک رقم باشه treasure فعال میشه. باش حالا ببینیم شد یا نی. خب دیگه کدام کار خاص نکرد بر ما. جا داریم ورد کاونت که حساب میکنه چند پیج داری، یک چند لغت داری، فاصله چقدر، چند لاین داری، میره بر ما نشان میده. رید الاود به معنای بخوان با صدای بلند. اگه ایره فعال کنیم حالا از ما اینترنت ما خاموش است و شما اینترنت دانه فعال کنین براتون آوازش فعال میشه و همونطور میخوانم مثلا ویدیو provides a powerful way to help you prove your point. به شکل از همینجور براتون میخوانم. چک accessibility براتون چک میکنه، فوکس نشان میده. اگر بخوای بخونی یا لطای کتاب هست که چه رقم میخونی. ترانسلیت فارسی را به انگلیسی براتون ترانسلیت میکنه و لنگویج نیو کامنت میتونی یا کامنت بدی. اگر مثلا دیوایس میگی در قسمت کامنت این نقر انتخاب میکنی و نیو کامنت میگی. مثلا this is some text که بیا اینجا سرچ کلیک کنه میبینه که تو یک کامنت یا یک پیام برش دادی. دلیت همون کامنت حذف میکنه. پریویوس کامنت که قبلا یا پیشتر دادین اما رو براتون نشان میده. نکست بعدی شو کامنت ها رو براتون نشان میده. ترک چنج است و اینجا به ما حالا نمیده کار. سیمپل مارکاپ آل مارکاپ مارک میکنه اینه پیکچر کاردز و ریویوینگ پن اینه accept جمعه accept move to next. there aren't comment داشته باشی و کامنت قبول کنی یا ریجکت کنی. در قسمت میتونی پریویوز گذاشته next و حالا. کمپیر خب مقایسه کردن میگه. اینجا میخوایی یک داکومنت با دیگر داکومنت مقایسه بکنی. حالا من خودم ندارم، باز بعدا شما میتونین سرچ کار کنین. اگر داشته باشین میتونین چی کنین؟ کمپیر یا مقایسه بکنین. خب در قسمت ویو داریم رید مود ما شما مثل تنها نمیتونی که داشت تغییرات بیاری، تنها میتونی که بخونی. اینا مثلا video provides a powerful way to help you prove your point. فقط میتونی بخونی. اسکیپ میگی خلاص.
اسکیپ اینه باش، من براتون نشان بدم. اسکیپ اینه ایست. این وب لیاوت است که از طریق وبسایت میتونی بخونی. رید مود کلشان تایپ های هستن که بخونین. فوکس میکنه یا یک رید مود است. اسکیپ میگیم خلاص. ورتیکال باشه، ساید تو ساید باشه یا ورتیکال باشه، رولر خطکش باشه یا نباشه، گرید لاین هایش باشه یا نباشه. گرید لاین اینی رو میگه. اینی رو میبینید شما گرید لاین میگه. نویگیشن پنم اینی رو میگه که بگوید پیج چند تا پیج داری، ریزالت نتیجهش برش نشان بده. زوم برات پیش میارش، زوم میکنه، رولر میاری میرسه میکنیم. وان پیج یک صفحه، مولتیپل پیج دو صفحه را داره اگه داشته باشی برات نشان میده. پیج بود امی عرض صفحه، نیو ویندو یک ویندو جدید برات میده. اینه ویو اوریج. اینه دو ویندو داریم. اسپلیت تقسیمش میکنه اما تا سه تا. ریمووش میکنه. اینه ویو ساید بای ساید برات ساید بای ساید نشان میده. داکومنت یک و دو رو میتونی دانه به دانه ای رقم ببینین یا سعی کنین. ما بزرگش میکنیم. سویچ ویندو میتونی سویچ کنی که بخواید داکومنت یک باشه یا داکومنت دو. درس امروز ما دوست سمق کنید باشه تا آموزش بعدی الله یار مددگارتون باشه. در آموزش بعدی انشالله ما اکسل شروع میکنیم.